به طور عمده 3 تا دلیل وجود داره برای اینکه قهوه باعث ناراحتی در معده بشه. هر یک از اونها برای حل این مسئله روش مخصوص به خودش رو داره. بنابراین بیایم بررسی کنیم ببینیم که کدوم یکی از این روش‌ها مناسب شماست. بدن شما علاقه‌ای به کافئین ندارد. بدون شک کافئین یک ملین طبیعیه. همین مسئله باعث میشه که معده رو یا بهتر بگیم دستگاه گوارش رو اذیت میکنه. کافئین وارد سیستم گوارش میشه و سیستم گوارش رو وادار میکنه که سخت‌تر کار کنه. اما افزایش آمادگی برای اجابت مزاج اغلب با کمی ناراحتی همراهه. از سایر مضرات کافئین میشه به تشدید تولید اسید در بدن اشاره کرد. مصرف بیش از حد کافئین میتونه منجر به تولید اسید به مقدار خیلی زیاد بشه که دچار شکم درد در بدن فردی میشه که این ماده رو خیلی استفاده کرده. برای بدن خطرناک نیست اما خیلی هم خوشایند نیست. این مسئله دلیل اصلی رنجش اکثر مردم از ناراحتی معده مربوط به قهوه است. مشکلی کوچک: بدن شما نسبت به اسیدها حساس است. قهوه یک نوشیدنی اسیدی است اما خیلی اسیدی نیست. در اینجا ما با مشاهده pH سایر نوشیدنی‌های رایج بررسی خواهیم کرد که سطح pH یا همون مقدار درصدی که اسیدی یا بازی یک ماده هست رو با pH مشخص میکنند. ببینیم که واقعا چگونه نوشیدنی میتونه باشه کافئین. pH خنثی شماره 7، آب معدنی pH 6، قهوه سیاه 5.7، کوکاکولا 2.5، لیمو ترش 2.2. در واقع میتونیم نتیجه بگیریم که اسیدهای موجود در قهوه خیلی قوی نیستند مگر اینکه حساسیت خاصی نسبت به اسید داشته باشید. مشکل از اسید قهوه نیست. کافئین بدن شما رو به تولید بیش از حد اسید تحریک میکنه، اما این با حساسیت به اسید کمی متفاوته. قهوه نوشیدنی ملایمی نیست. این نوشیدنی قویه، مملو از کافئین، اسید، چربی و رایحه و اگه معده شما خالی باشه تحمل اون برای معده بسیار دشوار خواهد بود و به اون فشار میاره. اگه با معده خالی قهوه می نوشید مطمئناً دچار مشکل معده خواهید شد. اثرات این ملین که یک ملین طبیعی هم حساب میشه احساس خوشایندی نخواهد داشت. معده شما احتمالاً بیش از حد اسید تولید خواهد کرد که فقط باعث اذیت شدن بیشتر شما خواهد شد، ولی این میتونه برای هر کسی اتفاق بیفته. حتی اگر به نظر میرسه که کافئین در قهوه هرگز شما رو اذیت نکرده باشه، حتی اگه حساسیت اسید هم نداشته باشید، قهوه با شکم خالی فقط منجر به بدحالی میشه. حال که به منشأ مشکل و میزان اهمیت هر یک پی بردید، بیاین راه حل‌های ساده‌ای رو که میتونیم شروع کنیم بررسی کنیم. قهوه بدون کافئین امتحان کنید. روشی که وجود داره اینه که قهوه‌ای رو انتخاب کنید که در اون کافئین موجود نباشه، یا بهتر بگیم مقدارش خیلی کمه، یعنی وجود داره. این میتونه به شما احساس خوبی رو بده، ولی باید ابتدا قهوه رو به یک مدت کوتاهی ترک کنید، مثلا به مدت 1 هفته، و بعد قهوه بدون کافئین استفاده کنید. در این حالت که شما کافئین دریافت میکنید ولی به مقدار خیلی کم. به همین دلیل پیشنهاد میشه که روش دیگه ای رو امتحان کنید، چون ممکنه که اون احساس خوشایندی که از مصرف کافئین به شما دست میده در اینجا در شما ایجاد نشه و اون تأثیری که قهوه در شما داره در قهوه بدون کافئین در شما ایجاد نشه. شماره 2، نوشیدن قهوه با معده خالی رو متوقف کنید. جدی میگم، بس کنید. موز یک میوه قلیاییه.
میتونه برخی از اسیدهای قهوه رو از بین ببره. شیر هم همینطور. برشتوک‌های صبحانه هم حاوی شکر واقعاً تأثیر مثبتی برای شما نخواهد داشت. بنابراین اگه میتونید اونها رو با مواد مغذی‌تری مانند جوی دوستر یا تخم مرغ جایگزین کنین بهتره. هدف اینه که کافئین مصرفی رو در میان غذاهای مختلف پخش کنید و همه اون رو به یک باره هضم نکنید. نوشیدن آرام قهوه هم میتونه کمک کنه. همه رو با هم نخورید. نوشیدن قهوه دمسرد هم موثره. یه قهوه با اکسیر جادویی با 66% اسید و با کافئین کمتر. آب سرد به اندازه آب گرم نمیتونه به خوبی فرایند استخراج رو انجام بده. بنابراین نتیجه نهایی کاملا متفاوته. طعم اون ملایم، شیرین و معطره. برخی افراد طرفدار اسید و تلخی نسبی این نوع قهوه نیستن، اما کاملا ارزش اونو داره که امتحان کنید.